به نام خدا و با عرض سلام به خبر دست طلوع و طلوع نیوز خوش آمدید. سرخط خبرها: احتمال تأخیر در برگزاری انتخابات پارلمانی. کمیسیون مستقل انتخابات میگوید که در نخستین روزهای ماه عمل تاریخ برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان و شوراهای ولسوالی ها روشن خواهد شد. قبلا 16 سرطان بوده، احتمالاً با سه ماه تأخیر مواجه خواهد شد که در اوایل سال جدید این تاریخ خدمت مردم اعلام میشه، البته بعد از مشوره. خواست رئیس مجلس سنا بر دادن عزت به طالبان در گفتگوهای صلح با حکومت افغانستان. فضل هادی مسلمیار میگوید وی صلح را نمیخواهد که در آن طالبان به عزت شوند. من قصد سولانه غواړو چې هغه د طالب په بیزتی تمام شي یا د مخالف مسلح حقوق په بیزتی تمام شي. نقاشی تصویر قربانی حمله انتحاری حزب اسلامی در نزدیکی خانه گلبودین حکمتیار. گروه هنر سالار میگوید که هدف از نقاشی این تصویر یادآوری جنایت هاست. و رئیس جمهور که تا پایان زندگیش در چین فرمانروایی خواهد کرد، محدودیت زمانی برای ریاست جمهوری در چین لغو شد. من فاد امان هستم. کمیسیون مستقل انتخابات از احتمال تأخیر سه ماه در برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان و شوراهای ولسوالی ها خبر می دهد. پیش از این تاریخ برگزاری این انتخابات 16 ماه سرطان سال آینده خورشیدی اعلام شده بود، اما اکنون کمیسیون مستقل انتخابات می گوید که در نخستین روزهای ماه عمل تاریخ برگزاری انتخابات روشن خواهد شد. در همین حال معاون وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا بر برگزاری این انتخابات در زمان تعیین شده آن تاکید می ورزد. در حالی که به درازا کشیده شدن سرنوشت انتخابات های مجلس نمایندگان و شوراهای ولسوالی ها همواره انتقادهایی را به دنبال داشته است، اکنون کمیسیون مستقل انتخابات باز هم از احتمال تأخیر در برگزاری این انتخابات ها خبر می دهد. قبلا 16 سرطان بوده، احتمالا با سه ماه تأخیر مواجه خواهد شد که در اوایل سال جدید این تاریخ خدمت مردم اعلام میشه، البته بعد از مشوره. چگونگی پشتیبانی مالی حکومت و جهان از برگزاری انتخابات ها نیز از مسائل است که در ماه‌های اخیر بحث برانگیز بوده است. و تازگی معاون وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا در سخنانش در نهاد صلح آن کشور بر برگزاری انتخابات های مجلس نمایندگان و شوراهای ولسوالی های افغانستان در زمان تعیین شده آن تاکید کرده است. انتخابات نقش مهمی دارد. انتخابات باید شفاف، با وقت و با اعتبار برگزار شود. کیفیت انتخابات می تواند که جدی بودن نیت حکومت را برای صلح به مردم نشان بدهد. در چنین اوضاعی بی‌باوری ها به برگزاری انتخابات ها در سال آینده هجری خورشیدی بیشتر از پیش شدند. کاری که فعلا شکل مقایسوی ما فکر میکنیم مشکل هستم که در سال 97 انتخابات صورت میگیرد. ای هم به نوعی یک فاجعه در کشور میباشه از لحاظ سیاسی، چون دیگه مردم توقع زیر ندارن که بدون انتخابات و با اینمی شورای موجوده علاقمندی داشته باشد. برگزاری انتخابات شفاف و آوردن اصلاحات در نهادهای انتخاباتی از وعده های سران حکومت وحدت ملی در آغاز کار این حکومت بود. اما به درازا کشیده شدن این روند و عملی نشدن وعده های حکومت و کمیسیون های انتخاباتی، نهادهای ناظر بر انتخابات را نگران ساخته است که افزون بر تأخیر در انتخابات های پیشرو، شاید این روندها با انتخابات های پیشین هیچ تفاوتی نداشته باشند. نعیم ایوبزاده رئیس بنیاد شفاف و عادلانه افغانستان برای بحث بیشتر در این باره با ماست. خیلی خوش آمدین آقای ایوبزاده. ظاهرا کمیسیون مستقل انتخابات مجلس نمایندگان و شوراهای ولسوالی ها را با سه ماه تاخیر برگزار خواهد کرد، چه علت دارد؟ بسیار تشکر. سلام خدمت شما بینندگان عزیز تلویزیونتان. اول جا داره که از ایالات متحده آمریکا تشکر کنم که حداقل در چتر به نام جامعه جهانی امروز صدای خود را بلند کردن و تأکید بهی کردن که انتخابات باید به وقت زمانش برگزار شود. امیدوار هستم که صداها را بشنون و آمادگی لازم برای برگزار انتخابات بگیرن. اما با تاسف دو بود بسیار بزرگی هست که کمیسیون مصروفش است و بیشتر کمیسیون مصروف بود داخلی کمیسیون هست. تلاش دارن به ای که حداقل ظرفیت سازی صورت بگیره و آمادگی بگیرن برای انتخابات. اما بود مربوط به پروسه
متاسفانه توجه بیشتر صورت نگرفته باش، نه از آدرس حکومت، نه از آدرس کمیسیون، و تا امروز هم که مبهم است تاریخ انتخابات و آمادگی لازم هنوز در نظر گرفته نشده برای انتخابات، چون یک دورنمای ایجاد نشده، نقشه را ایجاد نشده و یک نوع سردرگم است وضعیت بر رفتن به طرف انتخابات. متاسفانه کمیسیون اگرچه در قانون اساسی مستقل هست، ولی کوچکترین کارها باید حکومت را تایید کنه و اجازه بده تا اینکه کمیسیون را انجام بدن. شما کار اساسی که باید کمیسیون انجام میداد، استخدام رئیس دانشگاه، تا اکنون مانده، مسئلهش مشخص است. استخدام مسئولین ده ولایت در افغانستان هنوز مسئلهش مانده. من فکر میکنم هنوز هم کمیشنرها با این که بسیار زحمت کشیدن نتونستن نقشه را بر خودشان بر رفتن به طرف انتخابات داشته باشند. و این واقعا برای همه شرکای انتخاباتی نگران کننده بود. حالا فکر نمیکنین به خاطر آمادگی لازم به برگزاری انتخابات شفافتر، تاخیر 3 ماهه در برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان و شوراهای ولسوالی ها یک امر معجزه است؟ خب اگر تاخیر با یک برنامه ایجاد میشه مشکل نیست. شما به خاطر دارین که اینا گفتن نیاز به مطالعه دارن، آیا نتیجه مطالعه از اینا چی بوده؟ واقعا اینا به درک کلی رسیدن از وضعیت، از ساختارها، از وضعیت بیرونی و از پروسه انتخابات در افغانستان؟ ما پیشنهاد میکنم کنمو مطالعه خود شریک بسازن با شرکای انتخاباتی و با چند ماهی که به تاخیر مواجه میشه اونم منطق شرعی کنن برای شرکای انتخاباتی و برای ملت افغانستان، که دیگه اعتماد، اگرچه اعتمادی وجود نداره و این قسم اگر ادامه پیدا کنه، متاسفانه نه تنها ساختار بلکه هویت های مشخص و خود پروسه انتخابات به حد بی‌اعتبار میشه که دیگه مردم نتونه ازش استفاده کنه و در آینده بتونه در انتخابات شرکت کنه. با این بی‌نظمی هایی که در کمیسیون مستقل انتخابات شما در واقع یاد میکنین، با تاخیر برگزاری انتخابات فکر میکنین که مشکل حل خواهد شد؟ انتخابات بهتر و مطلوبتر برگزار خواهد گردید؟ تا زمانی که حکومت اراده نکنه، تا زمانی که ساختارهای سیاسی صادقانه برخورد نکنه و محور بس خود انتخابات قرار نده، تا زمانی که وکلای پارلمان نپذیره که دیگه به حد کافی اینا در کرسی خود بودن، اجازه بدن که یک ساختار دوباره اصلاح شه و افراد جدید بیاید، تا زمانی که کمیسیون مستقل انتخابات نقش رهبری و مدیریت خود تفکیک نکنه و درک نکنه، خیلی دشوار خود بود که ما بریم به طرف یک انتخابات شفاف و آزاد و عادلانه، که ما شدیدا نگران هستیم. بر علاوه از اینکه انتخابات یک امر حتمی است که سال آینده باید برگزار شود، و واکنش جامعه جهانی و نهادهای کمک کننده به انتخابات افغانستان، کمیسیون مستقل انتخابات چی خواهد بود در صورت تاخیر در برگزاری انتخابات؟ خب اگر تاخیر جاچه اینا بعد کافی نسبت به ساختار انتخاباتی بی‌باور شدن و به ویژه ایالات متحده آمریکا و همچنان با وعده های حکومت بی‌باور شدن، اگر این قسم بی‌باوری به اوج خود برسه، بیشتر شود، افزایش پیدا کنه، خیلی دشوار خواهد بود که دیگه ما بتونیم حمایت جامعه جهانی را در پروسه های دموکراتیک در افغانستان داشته باشیم. خیلی سپاسگزارم. نعیم عیب‌زاده، رئیس بنیاد شفاف و عادلانه افغانستان. رئیس مجلس سنا میگوید میخواهد که در روند صلح هم به طالبان و هم به نیروهای امنیتی افغانستان عزت داده شود. فضل هادی مسلمیار میگوید وی صلح را نمیخواهد که در آن طالبان به عزت شوند. از سوی دیگر معاون نخست مجلس سنا میگوید طالبان به جای پاسخ مثبت به طرح صلح حکومت افغانستان، حملاتشان را افزایش دادند. بیشتر بحث های این نشست به دور طرح صلح حکومت میچرخید. من تاسو صلحنه غواړو شه هغه د طالب په بیزتی تمام شي، یا د مخالف مصالح حقوق په بیزتی تمام شي. دا صلحنه غواړو چې زمونږ د دې 1113 کلونو قرباني دي د مصالح حقوق او د عدالت لاړ شي. مې دا د طالبان په دې باندې غور وکي، فکر وکي د افغانستان لپاره، د افغانستان د خلکو، د ولس او د خوار او غریب بیچاره خلکو لپاره چې 30 کاله په جنگ کې کړیږي، د صلح لپاره دیتا یو مثبت جواب وایی. در همین حال معاون نخست مجلس سنا صلح را نیاز جامعه میداند، اما میگوید که طالبان به فراخوان حکومت با جنگ پاسخ میدهند. متاسفانه طرف مقابل به جای از اینکه استقبال بکنه و پاسخ مثبت بده، به جنگ شدت بخشیده، مردم را بیشتر به قتل رسانده. او در کشورهایی که حمایت میکنن از تروریسم باید تحت فشار جدی قرار بگیرن. از سوی دیگر اختلاف نظرها میان اعضای مجلس سنا بار دیگر به درگیری فیزیکی انجامید. رحمت الله اچکزی با پرتاب بوتل‌های آب به سوی زلمه زابولی اعتراض کرد. نن چه وشو وشو نن نیستا مونگ سرم ندی او سیلا نشتا چه ستاسترمند مده هر آز مونگ کشمکشو کو. پیش از این نیز رحمت الله اچکزی یکی دیگر از همکارانش را در جریان نشست عمومی مورد حمله فیزیکی قرار داده بود.
وزیر دفاع ملی میگوید که تا 4 سال آینده شمار زنان در این نهاد به بیشتر از 6000 افزایش خواهد یافت. طارق‌شاه بهرامی حضور زنان را در نهادهای امنیتی افغانستان برای تامین امنیت کشور سرگزار می‌داند و میگوید که در کار فراهم ساختن زمینه تحصیل و بهبود وضعیت زنان در ارتش ملی تلاش خواهد کرد. وزیر دفاع ملی که در یک نشست تجلیل از 8 مارچ سخن میزد میگوید که این نهاد در 4 سال آینده شمار زنان را در ارتش از 1700 تن به 6425 تن افزایش خواهد داد. رهبری وزارت دفاع ملی بر اساس پلانهای درازمدت خیش در نظر دارد تا کمیت قشر اناس را طی 4 سال آینده از آمار و ارقام موجوده یعنی 1700 تن به 6425 تن افزایش بدهد. این مقام وزارت دفاع ملی از زنانی که در بخش‌های گوناگون ارتش کار می‌کنند سپاسگزاری می‌کند و از آنان می‌خواهد که برای دفاع از کشور بیشتر بکوشند. با تمام چالش‌هایی که در فرارای زن‌ها در جامعه سنتی امروزی قرار دارد، باز هم رسیدن به چنین پیشرفت عظیم کار ساده نبوده، بلکه به پشتبانی عظیم و بزرگ نیازمند هست. در حال حاضر شمار نیروهای اردو به نزدیک به 200 هزار تن می رسد و قرار است در آینده شمار این نیروها به بیش از 30 هزار تن افزایش یابد. همایون معاون نخست مجلس نمایندگان حکومت را متهم می سازد که با تمام توان در کار انتخابات هیئت اداری مجلس نمایندگان مداخله می کند. آقای همایون می گوید که در برابر برنامه های نفاق افگنانه حکومت خواهد ایستاد، اما ریاست جمهوری این ادعاها را نادرست می داند. در روز دوم انتخابات اعضای هیئت اداری مجلس نمایندگان برای کسب معاونیت نخست این نهاد، همایون و محمد نظیر احمد زی، برای معاونیت دوم محمد عبدو و عبیدالله کلیم زی و برای کرسی دبیر نخست مجلس نمایندگان میرداد نجرابی با محمد یوسف صابر به رقابت پرداختند. محترم همایون در نتیجه کاندیداتوری در نیابت اول ولسی جرگه با کسب 110 رای به حیث نایب اول ولسی جرگه انتخاب شد. آقای همایون پس از آن که رای بیشتر نمایندگان را برای کرسی معاونیت نخست مجلس نمایندگان به دست آورد، حکومت را متهم بر مداخله در انتخابات مجلس نمایندگان می کند. تمام دستگاه حکومت از رئیس جمهور گرفته، از شورای امنیت به شمول وزیر مالیه، وزیر پارلمانی آقای فاروق وردک، همگی دستگاه، آقای رئیس امنیت ملی ستانکزای صاحب، همگی کوشش کردن که مرا ناکام کنن و تمام وکیل صاحبان خبر دارن. شرم است براتون که یک نفر شکستتون میده. ریاست جمهوری ادعاهای آقای همایون را رد می کند. از سوی دیگر محمد نظیر احمدزی نامزد پیشین این کرسی می گوید که از حکومت پشتیبانی می کند و به کسی اجازه نمی دهد که در برابر رئیس جمهور سخن نادرست بگوید. ما خود و صورت خلاص است و زبوز دلت ناستم و داور نیم ورکو ما غصر از نر کنم چی نور دی رئیس جمهور نوم دا غصی وافلی برای وحدت ملی، برای ثبات، برای صلح، برای قانون مند شدن نظام های آینده افغانستان، برای رفع نواقص از این کوشش بکنیم. رای تاییدی محترم همایون 110 رای. پس از گزینش آقای همایون به حیث معاون نخست مجلس، از بیرون تالار صدای تیراندازی شنیده شد. شماری از گواهان میگویند که نگهبانان همایون و محمد نظیر احمد زید دست به تیراندازی زدند. اگر خداوند نگاه کنم او تو هم نگاه میکنه، اگر نکنه من بادیگار دارم نیدیگه او تو آزاد میگردم. به راکت و به ارپیجی و به ماشیندار حفاظت نمیشه و این نقص سری از قانون است. قرار است بروز دوشنبه برای پست معاونیت دوم و دبیر نخست مجلس نمایندگان چهره های تازه بر رقابت بپردازند. تا لحظات دیگر. پاکسازی بخش های گسترده لوگر از وجود طالبان، نیروهای امنیتی عملیات هایی را در لوگر براه انداختند.
گروه هنر سالار تصویر حمیده برمکی یکی از قربانیان حملات انتحاری حزب اسلامی گلبدین حکمتیار را در نزدیکی خانه آقای حکمتیار نقش کرده است. این تصویر به مناسبت روز همبستگی زنان جهان نقش شده است. این گروه میگوید هدف از نقاشی این تصویر یادآوری جنایت‌های کسانی است که در قدرت هستند و در گذشته مسئول کشتار مردم بیگناه بودند. تصویر یکی از قربانیان حمله انتحاری حزب اسلامی گلبدین حکمتیار در نزدیک آقای حکمتیار نقاشی شده است. این تصویر حمیده برمکی درست در برابر خانه گلبدین حکمتیار رهبر حزب اسلامی نقاشی شده است. حمیده برمکی در سال 1389 همراه با 4 کودک و شوهرش در فروشگاه فاینس در یک حمله انتحاری که مسئولیت این حمله را حزب اسلامی گلبدین حکمتیار بر عهده گرفته بود کشته شد. بنیانگذار نهاد هنر سالار نقاشی تصویر این قربانی را یادآوری جنایت هایی می داند که در کشور انجام شده است. ما حداقل می خواهیم از طریق هنر خود بر از این مردم یک صدا شویم، یک صدای عدالت شویم که به گوش از این مردم ها، کسایی که فعلا در قدرت هستند، به گوش از اینا بره و وجدان های از اینا را آزار بده و اینا را نمانه که خوابشان ببره و حداقل یک یادآوری همیشه باشه که مردم افغانستان یادشان نرفته. باشندگان پایتخت نقاشی تصویر این قربانی حمله انتحاری را نمایش هزاران درد ناگفته کسانی می دانند که در خشونت های چندین سال گذشته جان باختند. ناگفته های دارند که می خواهند با نقاشی تصویر این ناگفته ها را به اصطلاح بگویند و بروخ به اصطلاح کسان بکشانند که حملات انتحاری و تروریستی را در افغانستان سازماندهی می کنند. پیام واضح داشته باشد که چرا این همه آدم ها بدون کدام دلیل در یک مکان تجارتی، در یک محلی که دنبال خرید و فروش رفتن، چرا کشته می شود؟ حمیده برمکی استاد دانشکده حقوق و علوم سیاسی و کارمند کمیسیون مستقل حقوق بشر بود. وی 6 سال پیش همراه با 5 تن از اعضای خانوادهش در یک حمله انتحاری در پایتخت جان باخت. مقام های امنیتی ولایت لوگر میگویند که در نتیجه عملیات زمستانی نیروهای دولتی بسیاری از بخش های ناامن این ولایت از وجود طالبان پاکسازی شدند. فرمانده پلیس لوگر میگوید که نیروهای دولتی برای نابودسازی طالبان در بخش های ناامن این ولایت از 2 ماه بدین سو عملیات را برای انداختند. باشندگان لوگر میگویند که مقام های امنیتی را برای جلوگیری از بازگشت طالبان باید شمار پاسگاه های امنیتی را بیشتر بسازند. تا لحظات دیگر با کارگری از سیستم خودکار میترخانی، آیا نگرانی های مردم از اشتباه در مصرف برق حل خواهد شد؟ اگر نهادهای غیر دولتی در کشور از فعالیت‌هایشان به حکومت گزارش ندهند، دروازه‌هایشان بسته خواهند شد. رئیس جمهور غنی در نشست نهادهای غیر دولتی با ابراز این مطلب می‌گویند که در 17 سال گذشته فعالیت‌های نهادهای غیر دولتی پروژه‌ای بودند و این نهادها نتوانستند که به گونه مؤثر کار کنند. در همین حال وزیر اقتصاد می‌گوید که در سال 1395 هجری خورشیدی نهادهای غیر دولتی بیان که توازن را در نظر داشته باشند 85 میلیون دلار را در پروژه‌های گوناگون هزینه کردند. شرکت برشنا از بکار ساختن سیستم خودکار میترخانی و حساب مصرف برق در کشور خبر می‌دهد. مسئولان شرکت برشنا می‌گویند که با نصب سیستم اسپات بیلینگ در این شرکت، مشترکان برق در سراسر کشور خودشان از مصرف برقشان نظارت خواهند کرد. آنان می‌گویند که با بکار انداختن این سیستم تا پایان سال آینده در پایتخت نگرانی‌های مردم از اشتباه در میترخانی حل خواهد شد. اسپات بیلینگ یا شیوه میترخانی خودکار شیوه‌ای است که بر بنیادان مشترک برشنا میتواند خود از روند مصرف برقش نظارت کند. مسئولان شرکت برشنا میگویند که این یک شیوه جدید میترخانی و حساب مصرف برق است که با بکار افتادن آن مشکلات کارمندان این شرکت در کار میترخانی حل خواهد شد. یعنی فعلا در حدود 2 دوره میشه که در مکریانهای کابل بنابر دشت برچی خیرخانه و تا آخر سال انشالله که به همه کابلی قابل تطبیق میباشد.
با بکار شدن میترخانی خودکار، شرکت برشنا نرم افزار سیستم میترخانی را در تلفن های هوشمند مشترکان برق نصب می کند که بربنیادان مشترک می تواند از یک سو از مصرف برقش آگاه شود و از سوی دیگر بل برق به گونه آنلاین به مشترک فرستاده خواهد شد. میترهای مشتری ها توسط موبایل خوانده می شه در پشت سر خانه مشتری، از اونجا باز توسط بلوتوت به پرینتر یا وصل می باشه. در مو اسنا ما در پشت خانه که میتر زمان که می بخوانیم بل برشان چاپ می کنیم. این در حال است که پیش از این شمار از مشترکان شرکت برشنا با ابراز نگرانی از مشکلات در میترخانی از سوی کارمندان شرکت برشنا گفتند که به علت اشتباهات در حسابهایشان از آنان اضافه ستونی می شود. شنوندگان کابل بفهمند مصرف خود چه رقم مصرف می کند. قراری که معلومات داریم ارگانهای دولتی به مصرف می رسانند و پرداختش همشهریان و وطندارای ما می کنند. از سوی هم مسئولان شرکت برشنا میگویند که برای جلوگیری از مشکلات پرداخت نشدن صرفیه برق، از سوی مشترکان این شرکت در نظر دارد که کردیت کارت های مصرف برق را به بازارها عرضه کند. تا لحظات دیگر. لغو محدودیت زمانی برای رئیس جمهوری در چین. چین قانون اساسی این کشور را تعدیل کرد. با این تعدیل رئیس جمهور چین می تواند تا پایان زندگیش این کشور را فرمان روایی کند. کانگرس ملی خلق چین که بزرگترین نهاد قانونگذاری در این کشور است، این تغییر را تصویب کرد. با برداشته شدن آن بند قانون اساسی چین که دوره ریاست جمهوری را به دو دوره 5 ساله محدود می ساخت، اکنون شی جین پینگ می تواند تا پایان زندگیش رئیس جمهور این کشور باشد. پیش از این حزب کمونیست چین اندیشه های او را در مرامنامه اش جا داده است. خواست مردم برای زندگی بهتر چیزی است که باید برای آن مبارزه کنیم. شی جین پینگ که نزدیک به 4 دهه در نهادهای دولتی چین کار کرده است، از حکومت محلی به مرکز قدرت رسیده است. او در سال 1953 میلادی برابر با سال 1332 هجری خورشیدی در خانواده شی جونگشان که یکی از اعضای برجسته حزب کمونیست چین بود و به مقام معاونیت نخست وزیری نیز رسید به جهان آمد. اما پدر شی جین پینگ در سالهای پایانی حکومت ماو تسه‌دونگ راهی زندان شد. در سال 1976 و با مرگ ماو، زمینه برای پیشرفت شی جین پینگ در حزب کمونیست فراهم شد و او به رهبری یک شاخه ولایتی این حزب رسید. پس از پایان تحصیلاتش، شی جین پینگ به ارتش چین پیوست و دبیر کل کمیسیون مرکزی نظامی این کشور شد. همواره به سخنان حزب گوش دهید و از گام‌های آن پیروی کنید. او در سال 2007 میلادی عضویت دفتر سیاسی حزب کمونیست چین را به دست آورد و همچون جانشین رهبر وقت حزب هو جینتائو برگزیده شد. در سال 2012 میلادی او دبیر کل حزب شد و چند ماه پس از آن به ریاست جمهوری و فرماندهی نیروهای مسلح رسید. سال گذشته اندیشه های او به نام اندیشه های شی جین پینگ درباره سوسیالیسم با ویژگی های چینی برای یک عصر تازه در مرامنامه حزب کمونیست گنجانیده شد که به پایان خبر داد در طلوع. ادامه خبرها در طلوع نیوز تقدیم می شود. سرخط خبرها. احتمال تأخیر در برگزاری انتخابات پارلمانی. کمیسیون مستقل انتخابات میگوید که در نخستین روزهای ماه حمل تاریخ برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان و شوراهای ولسوالی ها روشن خواهد شد. قبلا 16 سرطان بوده، احتمالا با 3 ماه تأخیر مواجه خواهد شد که در اوایل سال جدید این تاریخ خدمت مردم اعلام میشه، البته بعد از مشوره. خواست رئیس مجلس سنا بر دادن عزت به طالبان در گفتگوهای صلح افغانستان. فضل هادی مسلمیار میگوید وی صلح را نمیخواهد که در آن طالبان به عزت شوند.
منگ تاسو سولانه غواړو چې هغه د طالب په بیزتی تمام شي یا د مخالف مصالح حقوق په بیزتی تمام شي. نقاشی تصویر قربانی حمله انتحاری حزب اسلامی در نزدیکی خانه گلبدین حکمتیار. گروه هنر سالار میگوید که هدف از نقاشی این تصویر یادآوری جنایت هاست. و رئیس جمهوری که تا پایان زندگیش در چین فرمان روایی خواهد کرد، محدودیت زمانی برای ریاست جمهوری در چین لغو شد. وزیر دفاع ملی میگوید که زنان در ارتش نقش برجسته بازی کردند. این مقام ارتش از شجاعت افسران زن در ارتش سخن میزند و نیز از چند برابر شدن شمار زنان در وزارت دفاع ملی تا 4 سال آینده خبر میدهد، در حالی که در حال حاضر 1700 زن در ارتش افغانستان کار میکنند. در همین حال نخست بانوی کشور زنان افغانستان را قهرمان این کشور میداند. یک افسر پلیس زن در ولایت بلخ بر حضور گسترده بانوان در نیروهای امنیتی تاکید می‌ورزد. این افسر پلیس از مردم می‌خواهد که به بانوانی که در نیروهای امنیتی کار می‌کنند نگاه منفی نداشته باشند و باید به توانایی آنان باور کنند. وی 2 سال است که در صف نیروهای امنیتی کار می‌کند و می‌گوید که در این مدت اعتماد به نفس او افزایش یافته است. 2 سال پیش پس از فراغت از صنف 12 به صف نیروهای پلیس پیوست تا از این راه گذر به شهروندان کشور خدمت کند. 6 ماه در ترکیه درسهای حرفه‌ای را آموخته است. بزرگترین دستاوردم ای است که ما به جهان و به مردم خود، به کشور خود ثابت ساختیم، به منطقه خود، به جایی که زندگی میکنم که من ظریف هستم، ضعیف نیست. در اینجا نیز شماری از زنانی که در نیروهای امنیتی کار میکنند از روز جهانی همبستگی زن گرامی داشت می کند. تنها حضور بانوانی نیستند که برن با مردها در روبرو با دشمن جنگ کنند، بلکه پلیس خودش یک تمثیل کننده قانون در اجتماع هست. شمار از بانوان پلیس که کارنامه های خوب دارند در اینجا از سوی سرپرست فرماندهی پلیس بلخ ستایش می شود. ما بالاتر از 100 بانو در صفوف پلیس بلخ داریم که در صفوف پلیس ملی بلخ مصروف خدمت هستند. اکثرا در بخش های مختلف پلیس، در بخش های تامیناتی، لوجستیکی، جنایی، اداری، بخش های امنی، اینا مصروف خدمت هستند. بر بنیاد اطلاعات سرپرست فرماندهی پلیس بلخ، 100 بانوی پلیس در این ولایت در بخش های گوناگون امنیتی کار می کنند و تلاش ها جریان دارد تا در سال پیش رو این شمار به 2 برابر افزایش یابد. نخستین دور بهاری واکسن پولیو در حوزه غرب آغاز شد. قرار است که در این دور کارزارها بیشتر از 650,000 کودک زیر 5 سال در ولایت هرات واکسن شوند. مقام های محلی هرات از تمامی گروه های هراس افغان می خواهد که مانع تطبیق واکسن پولیو نشوند. کارزار واکسن ضد فلج کودکان در ولایت های هرات، فرا، بادغیس و نیمروز آغاز شد. ریاست صحت عامه هرات میگوید که قرار است در 3 روز آینده بیش از 650,000 کودک زیر 5 سال از این واکسن بهره مند شوند. اما در این دوره کارزار بیش از 1 میلیون کودک زیر سن 5 سال در ولایت غور و ولسوالی فارسی به علت سردی هوا از این واکسن مستفید نخواهند شد. اطفال خود برای واکسین آوردن هیچ گونه مقاومت موجود نبوده، حتی در مناطقی که گویا طالبان مسلح یا مخالفین مسلح دولت در اون مناطق تعداد زیادی حضور دارند، در اون منطقه ممانعتی از این صورت نگرفته. ریشسفیدای محل، علما، اربابای منطقه، معلمین، خانواده ها همه همکاری دارند. والی هرات از گروه های هراس افغان و باشندگان ولایت هرات می خواهد تا در جریان این کارزار با کارمندان ساعت همه همکاری همه جانبه داشته باشند. ما در ولسوالی در مجموع تقریبا در ولایت غور و همچنان ولسوالی فارسی در حدود 1,30,000 طفل زیر 5 سال در این ساعت داریم. با مساعد شدن موسم انشاءالله وارد تحت پوشش خدمات واکسیناسیون ما قرار خواهد گرفت. قرار است که در این کارزار بیش از 1,300,000 کودک زیر 5 سال در این ولایت ها واکسن شوند. بیماری فلج کودکان یک بیماری ویروسی است که درمان ندارد و سبب معیوبیت همیشگی و حتی سبب مرگ کودکان می شود.
وزارت صحت عامه میپذیرد که در حدود 1 میلیون بانو در کشور به مواد مخدر معتاد هستند. رئیس کاهش تقاضای مواد مخدر این وزارت شمار کودکان معتاد به مواد مخدر را نیز 100,000 میگوید. پیش از این در آمارهای رسمی معتادان مواد مخدر در افغانستان در حدود 1.5 میلیون تن گفته میشدند. پرده برداری از شمار بانوان معتاد به مواد مخدر در افغانستان در مراسمی که از بهر بزرگداشت از 8 مارچ در درمانگاه این معتادان در کابل برگزار شده است. ما شاهد موجودیت 900,000 الا 1 میلیون خانمی که به مواد مخدر مبتلا هستند و در حدود 100,000 طفلی که مبتلا به مواد مخدر هستند در افغانستان هستیم. شماری از آن بانوانی که در این مراسم حضور دارند میگویند که اعتیاد به آنان از شوهرانشان به ارث رسیده است. همراه شوهرم در خانه مصرف میکرد، من هم همراهش معتاد شدم. در حال حاضر در سراسر کشور برای بانوان و کودکان معتاد به مواد مخدر بیش از 20 درمانگاه وجود دارند، اما این شمار برای درمان تمامی بانوان و کودکان معتاد بسنده دانسته نمی شود. بیفایده است آوردن ما تا قشاقچی از بالا جای چیز نشم. ما که برای این دیگشته میکشیم حقیقت دیگر. تخمین زده می شود که افغانستان بیش از 3 میلیون معتاد دارد و ظرفیت برای درمان معتادان در کشور کمتر از 10% است. آنم در اوضاعی که با اعلام شمار دقیق بانوان معتاد به مواد مخدر، این نگرانی به میان می آید که شمار تمامی معتادان در کشور شاید بیشتر از اینها هم باشد. وزارت امور زنان میگوید که زنان در 17 سال گذشته دستاوردهای بسیار داشتند، اما چالش های جدی نیز در برابر آنان وجود دارند که باید به این چالش ها پرداخته شود. معین وزارت امور زنان میگوید که 40% کل دانش آموزان در افغانستان دختران هستند. کانون اصلاحات روز جهانی همبستگی زنان را در کابل گرامی می‌دارد. شماری از شرکت کنندگان این نشست از دستاوردهای زنان سخن می‌زنند و می‌گویند که 17 سال گذشته فرصت خوبی برای رشد بیشتر زنان بوده است. 3 وزیر در کابینه داریم و بیشتر از 10 معین در وزارتخانه‌های مختلف، بیشتر از 5 سفیر داریم از خانم‌ها که در کشورهای مختلف کار می‌کنند. و همچنان تعداد رؤسا خانم خدا روز به روز زیاد شده میره در سطح پایین‌تر. بدون حضور پررنگ زنان در عرصه‌های سیاسی، اقتصادی، فرهنگی و اجتماعی دستیافتن به توسعه پایدار و جامعه آباد و سربلند متصور نیست. و اما در اینجا از چالش‌ها فراراه زنان نیز سخن گفته می‌شود، از جمله تبعیض، تفوق طلبی‌های جنسیتی و چندین چالش دیگر. با این همه سخنگوی ریاست اجرایی می‌گوید برخی از کمک‌های مهم جامعه بین‌المللی در افغانستان مشروط بر رسیدگی به قضایای زن است. این نظام مرد سالار با نهادی نسازی و درون سازی و توجیه نابرابری‌ها را عین برابری‌ها قلم داد کرده و تغییرش عین تغییر قضای آسمانی یاد کرده که این باعث میشه زنها بیشتر تحت سیطره قرار بگیرند. از روز جهانی همبستگی زنان در حالی در افغانستان تجلیل می شود که تنها در یک سال اخیر 6 زن در بخشای گوناگون کشور به دادگاه صحرایی کشانیده شدند. شورای صنعت، معدن و سرمایه گذاری از حکومت می خواهد که برای حل مشکلات صنایع بانک صنایع را در کشور ایجاد کند. مسئولان این شورا می گویند که میلیاردها دلار پول دولت در حال حاضر در بانک های خارجی راکد ماندند و بخش از این پول ها باید در بانک صنایع کشور بر کار انداخته شوند. شورای صنعت، معدن و سرمایه گذاری ها با اعلام موجودیت در کشور نخستین بسته پیشنهادیش را برای حل بنیادی چالش ها فراراه صنایع کشور اعلام کرد. مسئولیت پذیری وزارت های کلیدی در حل مشکلات صنایع و تولید کشور، عملی شدن سیاست های لازم برای جذب سرمایه گذاری ها و ایجاد بانک صنایع کشور مشمول 10 پیشنهاد اعضای شورای صنعت و سرمایه گذاری ها اند که به حکومت پیشنهاد شدند. تلس کالو که من منتظرو چې زموږ حکومت به یو اقتصادي پالیسی او د دې په خوا کې به د سرمایه گذاری لپاره یو سیستم جوړ شي، هغه به جوړ کړي، هغه جوړ نه شو. ایجاد بانک انکشاف صنایع از کوتاه تا میانه مدت هستیم تا با کمک بانک انکشاف صنایع بتانیم که قرضه های متنوع و مختلف صنعتی را برای صنعتکار عزیز در افغانستان با تکتانه های مناسب خوب داشته باشیم، به خاطر که اولین عامل تولید سرمایه و کپیتال است.
از سوی هم اتاق تجارت فسانایی از حکومت می خواهد که به جای تفرقه افکنی میان بخش خصوصی و ایجاد نهادهای تازه حامی بخش خصوصی چالش های موجود فرا راه صنعت و بازرگانی را حل سازد. دو کوټو په جوړولو، دو اتاقونو په جوړولو او په سراتیر سره د محفلونو په جوړولو باندې افغانستان نه صنعتي کیږي. صنعت کار غواړي، صنعت حمایه غواړي، صنعت مفت از مکه غواړي. در امین وزارت تجارت و صنایع با استقبال از ایجاد شورای صنعت معدن و سرمایه گذاری ها در کشور، ایجاد این شورا را در حل مشکلات سرمایه گذاران در کشور سودمند می داند. سخنگوین وزارت می گوید که تا کنون برنامه های زیاد برای حل مشکلات صنایع کشور از سوی این وزارت عملی شدند. توزیع برق و پارک های صنعتی یا در تولید داخلی افغانستان ای در اولویت های کاری وزارت تجارت صنایع یا برشنا قرار داره. چلاست اتفاق و اتحاد اغا دوستان و لور کی چه واقعا وکره چه نور در تجارت و صنعت سره پا هاگ برخ کرا ایجاد که چه دیجا دو رون با صفت بانده وی. این در حال است که تا کنون گذشته از اتاق تجارت و صنایع که پیش از این به نام اتاق واحد گفته می شد، در حال حاضر اتاق تجارت و صنایع زنان، اتاق صنایع و معادن مشمول 6 نهاد اند که به نمایندگی از بخش خصوصی ایجاد شدند. پایان خبر ده، تا دقایق دیگر خبرهای ورزشی تقدیم می شود. خداوند نگهدارتان. تیم ملی کرکت کشور توانست در 4مین دیدار خود در رقابت‌های رویابی به جام جهانی تیم نیپال را با تفاوت 31-2 شکست بدهد. در این دیدار در بخش توپ انداختن برای کرکت بازان کشور محمد نبی ساخیل خوب درخشید و توانست 4 بازیکن حریف را از میدان بازی بیرون نماید و در بخش توپ زنی برای آبی پوشان کشور نجیب الله زدران خوب درخشید و توانست 52-2 نات اوت را به سوی تیم خود انجام دهد. با این پیروزی ملی پوشان کرکت کشور جایگاه سوم گروه بی این رقابت‌ها را به دست آورد و اگر حال تیم نیپال در دیدار بعدی خود بتواند تیم هنگ کنگ را شکست بدهد، کرکت بازان کشور می تواند به دور 6 تیم برتر را یابد. این در حال است که کرکت بازان کشور در 3 دیدار قبلی خود مقابل تیم‌های زیمبابوه، هنگ کنگ و اسکاتلند شکست خورده بودند. اینان ورزشکاران قوای هوایی کشور هستند که یک دور رقابت‌های دوستانه والیبال را میان 4 تیم برتر در جمنازیم ورزشی قوای هوایی از بهره گرامی داشت از روز اردوی ملی براه انداختند. این رقابت‌ها 2 هفته قبل در 4 رشته ورزشی فوتسال، کرکت، والیبال و پینگ پانگ از سوی مسئولان ورزشی اردوی ملی میان سربازان اردوی ملی برگزار گردیده بود. 4 رشته در 4 مکان مختلف بود که در مرکز تعلیمی نظامی کابل بود، مکتب تمرینات ماریبوی بود و امروز در قوای هوایی افغانستان است مسابقات به خاطر نهم اُحد و مسابقات پینگ پانگ ما در اکادمی ملی نظامی هستند که در هفته آینده به مناسبت نهم اُحد برگزار میشه. مسابقه صدر ډیره په پورته لوړه درجه ده او دغه صدر ټیمونه همیش قهرمان دي اردو دي. امکانات نشته د هستیم و لباس نمیتن دیگه همون نان خوردن تا صحیح نمیتن دیگه مشکلات را دارن. قرار است رقابت های پینگ پانگ این پیکار ها میان 4 تیم برتر ورزشکاران بانوی اردوی ملی هفته ی آینده در اکادمی ملی نظامی برگزار گردد. در نخستین روز از بازی‌های پارالمپیک زمستانی کره‌ای جنوبی، ورزشکاران سلواکیایی و آمریکایی توانستند به مدال طلا دست پیدا کنند. در بخش اسکی مارپیچ زنان، فارکاسوا از سلواکیا توانست با پیشی گرفتن از حریف از جایگاه نخست و مدال طلایی این بخش را به دست بیاورد. در بخش مردان این بازی ها مارکو از امریکا توانست جایگاه نخست و مدال طلای این بخش را به دست بیاورد. This is where it takes applause to the Paralympic medalists.
در بازی های دیگر و در بخش بیاتلون یا ورزش دوگانه، لوکیانیکو از اوکراین جایگاه نخست مدال طلا و هلوب از بیلاروس جایگاه دوم و مدال نقره این بخش را به دست آوردند. در بازی های هاکی روی یخ ورزشکاران معلول ژاپنی 3-0 مغلوب ورزشکاران معلول کوریایی شدند و از مدال طلای این بخش باز ماندند. در جدول رده‌بندی توزیع مدال‌ها آمریکا تا حال با دست آوردن 4 مدال طلا، 3 نقره و 2 برنز در مجموع با 9 مدال جایگاه نخست، فرانسه با دست آوردن 3 مدال طلا، 2 نقره و 1 برنز در جایگاه دوم، سلواکیا نیز با دست آوردن 3 مدال طلا، 1 نقره و 1 برنز جایگاه سوم رقابت‌های پارالمپیک زمستانی را در اختیار دارند. عبدالعظیم بدخشی ورزشکار رشته مبارزات آزاد کشور شب قبل در بزرگترین مسابقات سازمان سوپر لیگ فایت هند حریف قدرتمند بود. با تجربه اش ساس شاشرما از جرمنی را در راوند سوم نکاوت کامل کرد و به پیروزی شیرین رسید. شبیه داشته توانیس برای پرکولت کده به نام شاشا شرما کی است حساب تابعیت جرمنی را داشت در تیم کار مکرگر می یک از کارنامه‌های بزرگ سازمان یوکسی بود. توانیس در راوند 3 ناکاوتش بکنم و دارای 20 ریکارد داشت و افتخارات بزرگ به وطن خود کسب کنم. پیروزی از برای بلکه از تمام مردم افغانستان است. بعد از برنامه خود تبریک می‌دهم به تمام مردم افغانستان. خوشبختانه بردای خیلی شیرین پیا را پیا افغانای عزیز ما داشتن، بخصوص عظیم بدخشی یکی از فایترهای خوب افغان در این تورنمنت تعال را 4 مسابقه را به نفع خود به پایان رسانیده و مسابقه اخیرش که با عریف اندیش طبیعت جرمنی را داشت با یک نکاوتی خیلی عالی با زانو نکاوتش کرد و پیروزی را از آن ملت افغانستان کسب کرد. ساس شاشرما که اصالت هندی دارد و حال برای آلمان بازی می کند، پیش از این مسابقه در 18 بازی به میدان رفته و طی 14 رقابت نیز به برتری رسیده بود، اما 4 بازی شکست خورده بود. در سوی مقابل ورزشکار افغان نیز در 7 مسابقه که به میدان رفته بود تنها 1 بار شکست خورده و در 6 دیدار از مقابل حریفان پیروز میدان بوده. شب قبل 2 ورزشکار در حال داخل قفس شدند که ساس شاشرما را همه پیروز میدان می دانستند و او هم توانست در راوند اول و دوم امتیازات را از عبدالعظیم بدخشی کسب نماید، اما در ثانیه های اول راوند سوم نماینده کشور از ضعف حریف استفاده کرد و با ضربه زانی او را نقش بر زمین نبود و 6 امتیاز کامل را گرفت تا دستش به عنوان پیروز میدان بالا شود. این در حال است که ضربه بدخشی به حد قدرتمند بود که حریفش را پس از نکاوت روی تذکره مستقیما به سوی شفاخانه انتقال دادند. پیروزی عبدالعظیم بدخشی را به تمام مردم شریف افغانستان تبریک میگم. واقعا فایده بسیار عالی کرد، نکاوتای بسیار عالی از شروع سیزن تا به میالا 4 مسابقه کرده که همش نکاوت بوده. برایشان آرزوی موفقیت بیشتر دارم و همچنان مرم از یادتان نبرم که امشب بخیر مسابقه دارم با حریفم از کانادا. گفتنی است با این پیروزی تیم دهلی هررز که عظیم بدخشی را در ترکیب خود دارد برابر بنگلور تایگرز برنده شده و به دیدار فاینال را یافتند. یما سعیدی قهرمان بوکس حرفه‌ای افغان مقیم آلمان توانست در وزن 69.9 کیلوگرم در یک دیدار سخت و نفسگیر آرمان توریسیان ارمستانیول اصل آلمانی را در 12 راوند و با امتیاز شکست بدهد. توریسیان پیش از این 16 حریفش را نکاوت کرده بود و دارنده این کمربند بود. یما سعیدی با این قهرمانی تبدیل به اولین بوکسر در تاریخ بوکس حرفه‌ای کشور گردید که توانسته است به سطح اروپا و در سازمان ABF یا فدراسیون بین المللی
بوکس قهرمانان قهرمان شود. در بوکس حرفه‌ای 4 کمربند مهم در 4 سازمان بزرگ جهانی وجود دارد که یکی از آنها همین کمربند ABF می باشد و 3 کمربند دیگر آن WBO، WBA و WBC است. یما بعد از کسب این قهرمانی و پیروزی ریکوردش را نیز تقویت داد و توانست که 12مین پیروزی خود را به دست بیاورد و همچنان بدون شکست باقی بماند. حال یما سعیدی چانس آن را دارد تا در مقابل جارت هارد امریکایی که دارنده کمربند قهرمانی جهان در این سازمان است و از 21 مسابقه در تمامی آنها پیروز بوده و 15 حریفش را نکاوت کرده است، در آینده وارد رنگ شود. بازی با برتری بارسا آغاز شد، اما در دقایق ابتدایی موقعیت خاصی روی دروازه ها ایجاد نشد. در دقیقه 13 سوارس روی یک حرکت انفرادی با یک شوت محکم دروازه مالوگا را تهدید کرد، اما واکنش خوب خمس مانی از باز شدن دروازه این تیم شد. ولی تنها یک دقیقه بعد ستاره اروگوایی بارسا قفل دروازه میزبان را باز کرد. روی حرکت خوب جوردی آلوبا از سمت چپ و ارسال او به محوطه جریمه مالوگا بود که سوارد با یک ضربه سر دیدنی کار را تمام کرد. حملات بارسا ادامه داشت و سرانجام در دقیقه 28 این تیم به گل دوم رسید. روی یک حرکت تیمی خوب توپ در سمت چپ محوطه جریمه مالوگا به عثمان دمباله رسید و پاس عرضی او را کوتینیو با یک بغل پای دقیق تبدیل به گل کرد. دو دقیقه بعد شرایط برای مالوگا سخت‌تر شد. خطای شدید سامو روی علابا باعث شد تا داور بازیکن مالوگا را با کارت قرمز جریمه کند. چند دقیقه بعد مالوگا صاحب یک موقعیت بسیار خوب شد، اما از آن هم نتوانست بهره ببرد و در نهایت نیمه اول با همان 2 گل به سود بارسا به پایان رسید. نیمه دوم را بارسا هجومی آغاز کرد و چیزی نمانده بود که در همان دقایق ابتدایی به گل سوم برسد، اما ضربه بالای دمباله راه به چارچوب دروازه حریف پیدا نکرد. در نهایت بازی با همان 2 گل به سود بارسا به پایان رسید تا فاصله این تیم با اتلتیکو مادرید با یک بازی بیشتر با 11 امتیاز افزایش پیدا کند. بازی با برتری میزبان شروع شد و ریالی ها که در هفته های اخیر از انگیزه لازم در دالیگا برخوردار نیستند کمتر نشان از تیم مقتدر سه‌شنبه شب در پاریس داشت. در حالی که ایبار تیم برتر زمین بود، ریال در دقیقه 34 به گل رسید. یک اشتباه از مدافع ایبار در پاس دادن باعث شد تا مودریچ توپ ربایی کرده و با پاس عمقی استثنایی رونالدو را صاحب توپ کند. فوق ستاره پرتغالی هم در مساف تک به تک با دروازه‌بان ایبار موفق به گل زنی شد. ایبار نیمه دوم را هجومی آغاز کرد و در دقیقه 50 به گل تساوی دست یافت. ارسال یک ضربه کارنر و ضربه سر رامت در کنج دروازه ریال آرام گرفت. ریال با سرعت نسبت به این گل واکنش نشان داد و در دقیقه 4 2 فرصت عالی توسط رونالدو و مودریچ خلق کرد، اما ضربات این دو بازیکن با اختلاف اندک راهی اوت شدند. ریال سرانجام دقیقه 81 به گل دوم رسید. سانتر کارواخال از راست را رونالدو با یک ضربه سر زیبا به گل دوم خود و تیمش بدل کرد تا کهکشانی ها یک بار دیگر از ایبار پیش بیفتد. در ادامه توپ دیگر از خط دروازه ها عبور نکرد و با نتیجه 2-1 به سود ریال به پایان رسید. در حساس‌ترین بازی این هفته جدال تیم‌های صدر جدول سیویا و والنسیا با برتری 2-0 والنسیا به پایان رسید. در ابتدای بازی سیویا حملات را روی دروازه تیم والنسیا انجام داد، اما ثمره نداشت تا اینکه والنسیا روی ضد حمله و در دقیقه 25 توسط رودریگو به گل رسید. در ادامه و در هر دو نیمه بازیکنان تیم سیویا حملات زیاد را روی دروازه والنسیا انجام دادند، اما ضربات آخر بازیکنان با عکس العمل دیدنی دروازه‌بان والنسیا به همراه بود.
در شورای نیمه دوم و در دقیقه 68 رو دیگو بار دیگر توانست با عبور از مدافعان سیویا گلزنی کند تا تیمش را با دو گل پیش بیاندازد. در پایان والنسیا توانست برای دومین بازی متوالی از صد سیویا بگذرد و به کسب سهمیه لیگ قهرمانان نزدیک تر شود.